چی واسه همه چه خوش اومدین ویدیو. امروز قراره هم دیگه بریم سراغ اولین قسمت پلیلیست تاریخچه انیمه، پلیلیستی که جدیدن ساختمش و قراره در مورد تاریخچه انیمه، مانگاکاها، انیماتورها و افراد تاثیرگذار داخل دنیای انیمه مانگا باشه و قراره در مورد آثار هر شخص جداگونه صحبت کنیم و ببینیم از کجا به کجا رسیدن و چه تأثیری داخل دنیای انیمه گذاشتن و همچنین مانگا. و امروز به عنوان اولین ویدیو من خودم اختصاص دادم به مانگاکای مورد علاقه خودم، یعنی ناوکی اوروساوا. و اما قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو، این نکته رو بگم که بابت ساخت این ویدیو خیلی زحمت کشیدم و فکر کنم کار جدیدی هم داخل یوتیوب انیمه ایران و همچنین شاید حتی جهان باشه. پس ممنون میشم اگر شیرش کنید، اشتراک بذارید و اگر دوست داشتید لایک و کامنت و سابسکرایب هم یادتون نره. بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. ناوکی اوروساوا یکی از شناخته شده ترین و محبوب ترین و قطعا یکی از بهترین مانگاکاهای تاریخ به شمار میاد. اوروساوا در سال 1960 در توکیو به دنیا میاد و در حال حاضر بیش از 20 ساله که داره حرفه مانگا کار میکنه و به خوبی به ژانرهای مختلف مسلطه و آثار خودش در ژانرهای بسیار متفاوتی مثل اکشن، روانشناختی، مکا، درام و کمدی ارائه کرده و یکی از محدود مانگاکاهایی که داخل آثارش این تنوع بسیار زیاد میبینید و هر کسی نمیتونه آثار خودش اینقدر با تنوع بسازه و یک استعداد ناب به حساب میاد اوروساوا. و خب آثار اوروساوا رو اگه بخوایم به 3 دسته کلی تقسیم کنیم، دسته اول که از سال 1986 تا 1993 به حساب میاد میشه دوران آغازین اوروساوا که در اون دوران آثار اوروساوا بیشتر حکم تمرینیا داشتن تا به دوران بعدیش که از سال 1994 تا 2016 میرسیم که به نظر من میشه بگی دوران طلایی اوروساواست و شاهکارهای بسیاری داخل این دوران ساخته و ما اکثرا اوروساوا رو با آثار همون دورش میشناسیم. و از سال 2017 هم که میشه بگی دوران پایانی اوروساواست و دیگه داره آخرین کارهاش ارائه میده. و همین بدون معطلی بریم سراغ دوران آغازین اوروساوا. پاین اپل آرمی اولین کار اوروساواست که در سال 1986 تا 1988 ساخته میشه. ژانرش اکشن، 8 جلده. جایی نتونستم پیداش کنم که بخونمش، اما اولین اثر اوروساوا به طور تئوری به حساب میاد. اما به نظر من اولین کار درست حسابی اوروساوا که میشه به عنوان شاید بشه بگیم که از بهترین کارهاش داخل همون دوران به حساب بیاریمش، یک 29 جلدی به نام یاوانا هست که در سال 1986 تا 1993 در ژانر کمدی ساخته میشه و اولین انیمه ادپتیشن سری آثار اوروساوا همین اثر دریافت میکنه و تعداد قسمت‌های حدود 130 قسمتی هم فکر کنم داره و اولین کار کمدی اوروساوا هم به حساب میاد. و در همین حین که اوروساوا داره روی یاوانا کار میکنه، اوروساوا 2 اثر دیگه به نام دنسینگ پلیسمن و ناسا رو هم نویسندگی میکنه و طراحیش هم با خودشه که موفقیت خاصی به اون صورت در یاوانا به دست نمیارن و به ترتیب در سالهای 1987 و 1988 ساخته میشن. و اما میرسیم به شاید بشه بگیم بهترین اثر اوروساوا داخل این دوره، یا شاید هم نشه اینو بگید جورتر بهش صحبت میکنیم. مستر کیتن 18 جلده و میشه گفت بهترین اثر اوروساوا داخل این نسله، هرچند که اوروساوا خودش کار داستانی این اثر رو به عهده نداشته و آرت این اثر کار اوروساواست و داستانش با کاتسوشیکا هوکوسei بوده و در سال 1988 ساخته میشه و انیمه ادپتیشن بعدی اوروساوا هم از همین اثره. و میرسیم به اثر بعدی اوروساوا داخل این نسل که شاید بشه میگیم آخرین اثر این نسل هم به حساب میاد یه جورایی. هپیه 33 جلده و از سال 1993 تا 1999 ساختش طول میکشه و ژانرش هم درام اسپورته و یکی از آثار خوب اوروساوا داخل این نسل به حساب میاد. و در همین حین هم یک اثر به نام جیگورو داریم، یکی دیگه از تک والیوم های اوروساوا به حساب میاد که در سال 1994 ساخته میشه. و اینجاست که ما میرسیم به پایان دوران آغازین اوروساوا و میریم سراغ دوران طلایی اوروساوا. مانستر اولین شاهکار اوروساوا و اولین اثر دوران طلایی اوروساوا که یک شاهکار بی‌نظیر در دنیای انیمه مانگا به حساب میاد و سال 1994 تا 2001 ساختش طول میکشه. 2004 انیمه ادپتیشن از سمت مدهاوس میگیره و یکی از اولین آثار اوروساوا بوده که جوایز بسیار زیادی دریافت میکنه و مارک خود اوروساوا میشه، به طوری که حتی داخل مانگاهای انگلیسی اوروساوا پشت جلدشون می‌نویسن از سازنده مانستر که خب این نشون میده که اوروساوا با این اثر به دنیا شناخته میشه و این اثر با فروش 20 میلیون جلدیش میشه بگی شاید بزرگترین موفقیت اوروساوا داخل اون دوران به حساب میاد. و در همین حین ناوکی اوروساوا یک اثر به نام ناوکی اوروساوا استوری کالکشن که مجموعه‌ای از داستان‌های خود اوروساوا است تا داخل یک تک جلدی در سال 1995 شروع میکنه و ساختش تا 2018 هم طول میکشه
میکشه و خب زمان واقعا کمی نیست برای یک تک جلدی. و بعد از اون میرسیم به شاید بگیم دوران اوج اوروساوا داخل این نسل. اونم چیزی نیست جز 20th Century Boys، یک شاهکار بی‌نظیر دیگه از اوروساوا که اثری است که بعضن با روح اوروساوا در ارتباطه، چون خود اوروساوا اگه نمیدونستی یک راکستار هم در کنار مانگاکا بودنش هست و این اثر بعضن خیلی با روحیات اوروساوا شباهت داره و خیلی اوروساوا این اثر رو با جون و دل نوشته و خیلی اثر خوبی هم ازش در اومد و این اثر با فروش 36 میلیون نسخه‌ای حتی از شاهکار قبلی خود اوروساوا با 20 میلیون نسخه هم بیشتر فروش کرد. بخش اول سری به نام 20th Century Boys در سال 1999 شروع شد و در سال 2006 بخش اول تموم شد و بخش دوم با اسم پسران قرن 21 یا همون 21 Century Boys در سال 2006 شروع شد و در سال 2007 هم اثر تموم میشه و در سال 2021 هم یک انیمه موزیک ویدیو به نام بوی از اثر دریافت میکنیم که ربط خاصی به داستان اثر نداره و بیشتر یک میشه بگید از شخصیت های اثر داخلش استفاده شده و اما خب اثر 3 تا لایو اکشن هم داره که حقیقتا در حد و اندازه خود اثر نیستن و متاسفانه همچنان انیمه خیلی خوبی از اثر نداشتیم و شاید نخواهیم هم حتی داشت. و در همین بین که اوروساوا در روی 20th Century Boys کار میکنه، اوروساوا در سال 2000 هم اثری به نام شاوکی نو اوروساوا را منتشر میکنه که این اثر خیلی اثر عجیبی به نظرم به شما میاد، مخصوصا برای کاوری که الان روی صفحه براتون میذارم و متاسفانه اطلاعات خاصی ازش به دست نیاوردم. اما خب در همین حین اوروساوا وقتی که مانستر در سال 2001 تموم میکنه، در سال 2002 هم اولین لایت ناول خودشا که هم آرتش و هم نویسندگیش با خود اوروساوا بوده تا به نام انادر مانستر میسازه و همونطور که پیداست ادامه‌ای که نه در واقع یک اسپینافی از خود مانستر به حساب میاد و در این اثر هم دیگه خبری از تما و یوهان نیست، اما شخصیت مانستر داخلش باشون برخورد میکنید. و اما در حوالی سال 2003 اوروساوا یک کار بسیار جالب میکنه و میاد و مانگای تتسووان اتم را که ما با نام آسترو بوی در کل جهان میشناسیمش و یکی از اولین انیمه مانگاهایی بود که انیمه رو میشه بگیم به دنیا شناخت، میاد و یک بازسازی میکنه و اینجاست که پلوتو ساخته میشه. اما این بار دیگه خبری از اتم به عنوان شخصیت اصلی نیست و داستان حول محور گجیست میچرخه و این اثر هم تبدیل به یکی دیگه از شاهکارهای اوروساوا میشه و در سال 2023 هم یک انیمه از این اثر ساخته میشه که خب احتمالاً همتون تا الان دیدیدش. و اما در اینجا میرسیم به پایان دوران طلایی اوروساوا و اونم چیزی نیست جز بیدت. این اثر از سال 2008 شروع میشه و تا سال 2016 هم ادامه داره و پایانی تمام و کمال برای این دوران به حساب میاد. یک شاهکار دیگه که میشه گفت پایان دوره طلایی اوروساواست. و اما در این دورانی که اوروساوا داشت روی بیلیبس کار میکرد، اوروساوا در سال 2008 تا 2016 بیکار نبوده و در سال 2009 یک اسپیناف از 20th Century Boys میسازه که این بار داستان خود محور دو تا مانگاکا میچرخه. سال 2012 مستر کیتن ریمستر میشه. در سال 2012 تا 2014 اوروساوا با یک مجموعه ای از مانگاکاهای زیادی که اسمش رو صفحه براتون میذارم یک تک جلدی هم میسازن که حالا اسمش رو صفحه براتون میذارم. میشه بگی یه جوری کالکشنی از تمام مانگاکا هاست. و اما خب هر حماسه‌ای یک پایانی داره. در سال 2017 اوروساوا خسته ما که تازه از دوران طلاییش بیرون اومده دیگه داره آخرین کارهاشو به نمایش میذاره که شاید دیگه مثل دوران طلاییش با شکوه نباشن، اما برای مانگاکایی در اون سن واقعا بی‌نظیرن. اوروساوا در سال 2017 موجیراشی The Sing of Dreams را میسازه و در قالب یک تک جلدی ارائهش میکنه. در سال 2018 هم آسادورا را شروع میکنه که هنوزم اثری که داره ادامه پیدا میکنه و شاید آخرین اثر اوروساوا هم باشه. و در نهایت در سال 2023 شو سایوری آیوو کومته در قالب اولین وان شات خودش ارائه میده. و خب این بود از گذری بر روی آثار اوروساوا، تمام کارهایی که کرده، تمام مانگاهاش و یک 3 بخش تقسیم کردم آثارشو که بتونیم راحت‌تر بررسیش کنیم. دوست دارم که ویدیو رو شیر کنید چون واقعا زحمت زیادی بابتش کشیدم و ممنون میشم که برای پارت بعدی هم بنویسید که دوست دارید مانگاکا، انیماتور یا هر شخص دیگه‌ای که دوست دارید دربارش صحبت کنیم و داخل کامنت‌ها هم بنویسید. و همین، اگر ویدیو رو دوست داشتید لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره و تا ویدیوهای بعدی فعلا سایونارا.